سخنرانی تو زیم سار بله. اشاره فرمودید به طرح گاندی. بله. بله. طرح گاندی این بود که ببینید شما اول فرمودید که یه حرفم جوابم نصف کار است. ببخشید. سوال خودتون بود. بفهمید. در نتیجه به مردم تعلیم خواهیم داد، بهشون خواهیم گفت اون موقع که نزدیک میشیم به روز حرکت این ادهامون رو با مردم آشنا میکنیم. کار بزرگ ما که مونده که اگه مردم دلشون میخواد که میخوان ما جواب بهشون بدیم، یک این که وقتی بدونیم آمادگی بلند شدن دارن، ما اول دنیا رو آماده میکنیم برای این کار، برای پذیرش. ما میریم به تمام سفارتخونه با همه دنیا به هر نحو ممکن که سیستم داریم، مردم رو آماده میکنیم که وقتی این مردم میخواهد خونهشون بیان به بیرون، دنیا بدونه اینا دارن میان، پروتکشن این دنیا باشه. دونسته اینا قدرتیست برای مردم ما و ضعف بزرگی میشه واسه آخوندها. بعد از این که این رو واسه شون تاروشیم، اون وقت زمینه رو در ایران برای مردم آماده میکنیم. اینی که من الان میگم از در خونه بیا بیرون، این نخواهد بود که بیاد بیرون و بره. ما طرح میدیم که هر کی میاد بیرون خیابونها کی کجا بره، اینا به چه سمت و سوی برن که تو اون پنج تا محل تجمعی باشن که اسمشو نیارم اینجا. اونیست که ما حساب کردیم که این پنج تا محل تجمع رو باید بگیریم. حالا منتظر سوال طرح گاندی. بله. شما بارها اشاره فرمودید که طرحیست که گاندی یه بار ولی بارها در این مورد اشاره فرمودید بله. که این طرح طرحیست که خون از دماغ کسی در نمیاد. باید نه تمام که مادری نبردن. اما صحبت دیشب جناب عالی این بود. من میخوام چیز بفهمم. میخوام یاد بگیرم. میخوام روشن بشم. منم واسه همین خدمت. خیلی مشکل دوست فرمودید. خیلی مشکل دیدم. فرمودید که به طرح گاندی به این صورت بود. طرح گاندی اینجوری بود که گاندی به سربازاش گفت، به همراهای هندیش گفت که شما که پیرو من هستید برید در مقابل سربازان انگلیسی مسلح قرار بگیرید، اگر حتی به شما شلیک کردن سینه سپر کنید ولی برید جلو. بله. خب بله. و اینها رفتن، فرار نکردند، کشته دادن، کشته دادند و بالاخره موفق هم شدند. بله. اما اون طرحی که اشاره فرمودید که خون از دماغ در نمیاد، در این حال دیشب اشاره فرمودید بله. که اگر در مقابل شما ملت گرفتین ملت ایران بیرون بله. اسلحه بود و شلیک کردن بزنید بدرید بشکنید بله. در صورتی که بله. این تر خون دماغ که هیچی، این خیلی کشته ها خواهد داشت، داستان ها خواهد داشت. منظور تیم سار بدن جواب شد جواب این است که اون طرحی که ما تهیه کردیم همون است که من گفتم. برداشت ما اینه که انشالله که خونی از دماغ کسی نمیاد. برداشت من اینه که تا اون موقع ما با سایکولوژیکال وارفر و همه چی، من آخونده رو، مملکت و دنیا رو آماده میکنیم واسه این که آخونده به این فکری نباشن که احتمالا یه دونه تیر بندازن. داریم تعلیم میدیم کادر نیروهای مسلح رو، داریم بهشون میگیم یکی یکی که شما برین از بزرگتراتون، از خارجی ها، از هر کی دلتون میخواد بپرسین. اگه 3 میلیون آدم جلوتون ببینین شما قدرت تیراندازی نداری. اگرم آقای سرباز تیراندازی بکنی 27 نفر رو میکشی ولی 10 ثانیه بعد اینا میگیرن ریز ریزت میکنن. در نتیجه ما این جنگ سایکولوژیکی داریم میکنیم که خیلی هم داریم کمک میگیریم، این میبره اینا رو به نام روبرو، به نام مقابل میبرشون به اونجایی که در مقابل یه همچی حرکتی واقعا دست بالا بشن. حالا شما نمیدونید چقدر از ایران به ما زنگ زده میشه، تلفن میشه که 100 نفر چیه، اینا ما رو کشتن، خونریزه چیه. در نتیجه من هفته پیش گفتم ما یه تقدم داریم، یه فوق تقدم تو کار. تقدم ما اینه که خون از دماغ کسی نیاد. داریم واسه هم ماکسیموم تلاش میکنیم. فوق تقدم ما اینه که ما باید این حرکت رو ببریم به هر نحو ممکن. خب باید به هر نحو ممکن، هر چه شما بخواید توش میتونید. هر موقع میگید به هر حسب ممکن، اجازه میدونم هر زمانی تیم سار من میخوام از حضورتون استدعا کنم، البته با دوستانتون تو کمیتیتون مطرح. تا وقتی میگیم به هر هزینه ای تا هر حد ممکن، همواره باید یه پرانتز وا کنیم بگیم به غیر از تجزیه کشورمون.
اینو من بارها بارها گفتم، ولی ما یعنی تمامیت ارضی ایران تحت هیچ شرایطی حد ممکن نیست. ما که با تجزیه کشور نمیتونیم مملکت رو پس بگیریم، ما میخوام مملکت رو توتالی این هول پس بگیریم. آفرین. بارها من گفتم، من وارنینگ های عجیب غریب به دوستامو ایرانی ها دادم که یادتون نره، احیانا بردنشون به اونجایی که اگه بخواد جنگی بشه و امریکا بیاد بزنه، یکی از خطرات بزرگش تجزیه ایرانه. در نتیجه ما محکم با این کار وایسادیم. اصلا بحث ما اینیست که مملکت رو کامل بگیریم تحویل مردم. تیم سال یک سوال دارم، ممکن از محدوده صحبت هامون و گروه عقاب خارج باشه. به عنوان یک امیر بله. امیر ارتش شاهنشاهی از یک تا بیست بله. به پادشاه فقید ایران آریامهر بزرگ چه شماره ای میدید؟ من 20 پلاس. براو خب. داوید شاه. حالا داوید شاه در مقابل فرمایش شما که مردم مطرح هستن بله. خب این مردم، مردم ناامیدی هستن که نیمچه امید براشون باقی مونده و طبیعی است که جناب عالی تیمسار این کار شما یک مسئولیت بسیار خطیر در آینده ایران و تاریخ ایران روی اسم شما خواهد داشت. حتما 100 درصد. یعنی این مسئولیت خیلی خطیر و بزرگی است. باشم به قول خودتون شوخی نمیشه. شوخی هم نداریم. ما هم شوخی نداریم. در نتیجه این مردم رو امروز درست طرح نظامی سیاسی است، ولی من بی سیاست مجبورم اینو بخونم اینجا. بخونید آقا. ضمن اینکه البته از شما سوال میکنه که شما در سال 59 در لندن یک سری فعالیت هایی داشتید و این به کجا رسید، در این حال سوال میکنه اینجا که اکنون رژیم جمهوری اسلامی، از شما سوال میکنه دکتر روحانی، میگه اکنون فکس اومده، اکنون رژیم جمهوری اسلامی 100 میلیارد رایانه قرار داده که به افراد بی بضاعت خب که اونا دریافت کنند، مادام که با حکومت بیعت کنند پس تمام قدرت مردم در اختیار چکهایی قرار میگیرد که دریافت میکنند و اگر قطع شود نفس زندگی بر آنها قطع میشود، زیرا دیگر دولت به کالاهای وارده سوبسید پرداخت نخواهد کرد و قیمت اجناس قیمت جهانی خرید و فروش خواهد بود و 100 میلیارد دلار به افرادی پرداخت میشود که از روی پرسشنامه کمک نقدی میشود و دیگر مبارزه با مردم از طریق بسیج یا پاسدار نظامی قطع میشود و مبارزه آرام از روی چکهای دریافتی و یا قطع آنها خواهد بود. این 100 میلیارد دلار به نظر من غلطه، باید 100 میلیارد تومان باشه. تومان منم فکر می‌کنم همچون چیزی اینجا نوشتن دلار. نوبت من شد. بله قربان. سوال و عقیده من با عرض تشکر که محبت کردن بالاخره علاقه مندن که این سوال رو تهیه کردن، و عقیده من سوال در مقابل این حرکت بزرگ عظمت کار، این سوال غیر عادی زیادی کوچیکه. اگه شما 100 میلیارد که چی تمام ارتش های دنیا رو ببرین پشت مرز، اگه مردم 24 ساعت از زمین بلندشن، از در خونهشون بیان بیرون برن سراغ پنج نقطه ما، امریکا و روس با هم، چین و ژاپن و فنلاند با هم، همه دنیا که نخوان نمیتونن. این غیر ممکنه. ممکنش اینه که ما مردم رو بلند میکنیم، حتما میبریم بیرون و حتما جواب میگیریم. اگه من دارم به مردم دلخوشی میدم، دیشبم گفتم من به هیچ کسی دلخوشی نمیدم. این یه حرکتی است که خواستیم از ما آمادش کردیم، گذاشتیم. مثال زدم براشون که شما یه خونه جدید خریدین، یه دونه یخچال نو توش دارین و هیچی هم میوه توی یخچالتونی، ما یه ماشین میوه آوردیم پشت در کوچه‌تون، میگیم مجانی میخواین این میوه ها رو بردارین. اگه مجانی مردم خواستن میوه ها رو بردارن، بردارن، نخواستن و بر ندارن. در نتیجه من اعتقاد کامل دارم که یا این حرکت یا هیچ چیز دیگه. یعنی مردم باید بین اینکه تا آخر عمر زیر عبای آخون زندگی کنن بدون بحث، یا 24 ساعت از خونشون بیان بیرون، این اولی رو دومی رو بعد انتخاب کنن، نکنن میرن اونور که هزار مرتبه بدتر از این میشه، بعد آرزوی امروزشون رو میکنن. قطعا همین. به همین دلیل خوبه که اینجوری براتون که ما به مردم درس میدیم، ازشون امتحان میگیریم، اینا رو نمره میدیم، یه سیستمی داره. اگه ما یه وقتی ببینیم که این مردم جواب امتحاناتشون نمره برنده نداره، این کار رو انجام نخواهیم داد. و چجوری؟ اونم نه من تصمیم میگیرم نه عقاب ایران. ما حدود 10 نفر از بزرگان سیاستمداران مملکتمون انتخاب میکنیم،
اونا هم تک تک هم دیگر رو نمیشناسن. این جواب امتحان رو چه استانداردی اون ده نفر رو انتخاب کنیم؟ اینو میبریم پیش این آقایون میذاریم میگیم که برادر این امتحان اوله، این دومه، این کار کردیم، توضیح دقیق هم براشون میدیم، الان رسیده به اینجا. بله. نظر ما هم در عقاب ایران اینه، ولی ما نظر اونو نمیخوام اثر بذاریم. شما خودت یک نفر بگو که تو این حالت تشخیص میده که صلاح هست که این حرکت رو اجرا کنیم یا نه. از این ده نفر که جواب گرفتیم معدل این ده نفر رو برمیداریم، اگه جواب بله بود این حرکت انجام میدیم، اگه جواب نه بود نمیدیم. در نتیجه عقاب ایران فقط کار رو میگردونه، تصمیم رو میدیم.